سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با اینکه چطور عفونت ادراری در مردان آغاز میشه و همینطور عوارض جانبی داروها برای بزرگ شدن پروستات چه چیزهایی میباشد ویدیویی براتون تهیه کرده ایم. اگه هنگام ادرار کردن احساس درد یا ناراحتی میکنید ممکنه دچار عفونت دستگاه ادراری شده باشید. این زمانی است که باکتری ها به دستگاه ادراری حمله می کنند. اگرچه اکثر بیش از 8 میلیون مورد عفونت ادراری هر سال در ایالات متحده رخ میده، اما زنان رو هم تحت تاثیر قرار میده و عفونت های دستگاه ادراری هم در مردان و هم در زنان دیده شده. عفونت های دستگاه ادراری در مردان زیر 50 سال بسیار نادره. بعد از 50 سالگی بین 20 تا 50% از مردان دچار عفونت ادراری میشن که معمولاً با هیپوترافی خوشخیم پروستات ضعیف شده همراه می باشد. در مردانی که از مثانه رو مسدود میکنه و در بعضی از مردان کاملا جریان ادرار رو متوقف میکنه که این احتمال رشد باکتری ها و تبدیل شدن به عفونت ها رو افزایش میده. پروستاتیک که التهاب پروستات هم نامیده میشه نوعی عفونت ادراریه. یک وضعیت بیماری است که میتونه خطر ابتلا به عفونت ادراری رو افزایش بده. به عبارت دیگر کسانی که دارای دیابت، بیماری‌های مقاربتی، سنگ کلیه و بیماری‌های عصبی هستند قادر به تخلیه کامل مثانه خود نمیباشند و همین منجر به عفونت میشه. عفونت‌های دستگاه ادراری تحتانی که میتونه حالب، مثانه و مجرای ادراری رو درگیر بکنه شایع‌تر از عفونت‌های دستگاه فوقانی است. این عفونت‌های اخیر جدی‌تر هستند و کلیه ها را هم درگیر می‌کنند و در نتیجه وضعیتی به نام پیلونفریت ایجاد می‌کنند. علائم عفونت دستگاه ادراری میتونه شامل زیر باشه: نیاز غیر معمول مکرر به ادرار کردن، میل شدید به ادرار کردن، احساس درد یا سوزش در هنگام ادرار، ادرار کدر یا بدبو، تهوع و استفراغ، درد یا فشار در ناحیه مثانه، تب بدون لرز و درد در پهلو یا قسمت بالای کمر می باشد. اگه برخی از این علائم شبیه علائم مرتبط با پروستات باشند، یکی از دلایلی است که بیمار باید به دکتر مراجعه بکنه برای تشخیص و درمان این بیماری سریعا اقدام بکنه. همینطور آنتیبیوتیکا درمان استانداردی است برای این عفونت‌ها: آموکسیسیلین، نیتروفرونتونین، سیپروفلوکساسین، لئوفلوکساسین و سولفامتوکتازول می باشد. علائم معمول در عرض چند روز پس از شروع درمان ناپدید میشن، اما باید تمام دوره آنتیبیوتیک رو که توسط پزشک تجویز شده پشت سر تا مطمئن شوید که عفونت کاملا ریشه‌کن شده. علاوه بر آنتیبیوتیکا کارهای دیگری نیز وجود داره که میتونید نه تنها این درمان ها رو تقویت بکنید بلکه به جلوگیری از عود عفونت نیز کمک میکنه. یکی از این گزینه ها استفاده از آب زغال‌اخته است. مطالعات ثابت کرده که نوشیدن آب زغال‌اخته یا مصرف مکمل های آن میتونه به جلوگیری از عود عفونت های ساده دستگاه ادراری کمک بکنه. زغال‌اخته حاوی موادی به نام پروآنتوسیانینه که از چسبیدن باکتری ها به پوشش مجاری ادراری جلوگیری میکنند. بنابراین میکروارگانیسم ها فرصتی برای ایجاد عفونت نخواهند داشت. اگرچه هیچ مطالعه دیگری که محققان آب زغال‌اخته خالص و قرص‌های عصاری زغال‌اخته و دارونما رو در 150 زن آزمایش کردند، مشاهده کردند که هم آب میوه و هم مکمل ها به طور قابل توجهی عفونت‌های دستگاه ادراری رو کاهش داده. اگه قصد دارید که از آب زغال‌اخته استفاده کنید باید مطمئن بشوید که 100% خالص و بدون اضافه کردن شکر باشد. همینطور پروبیوتیکا که معمولا به عنوان باکتری های مفید شناخته میشن میتونن به عنوان یک اقدام پیشگیرانه و به عنوان بخشی از یک برنامه درمانی مفید استفاده بشن. مطالعات ثابت کردند که پروبیوتیکا به محافظت از سیستم ادراری کمک میکنند. پروبیوتیکا را میتونید در ماست، کفیر و سایر غذاهای تخمیری یافت و همچنین میتونید از پروبیوتیکا به صورت مکمل تهیه شده هم استفاده کنید. معمولاً مکمل هایی که حاوی مخلوطی از 2 یا چند گونه باکتری مفید از گروه لاکتوباسیلوس هستند توصیه میشه.
همینطور برخی از عادات سبک زندگی نیز میتونه به پیشگیری از عفونت دستگاه ادراری کمک بکنه. میتونید به طور متوسط روزانه 2 لیتر مایعات بنوشید. هنگام بروز میل ادرار باید از نگه داشتن اون اجتناب بکنید و همینطور از مصرف بی‌رویه آنتی بیوتیکا خودداری کنید. اگه علائم عفونت ادراری رو تجربه میکنید منتظر نباشید که خود به خود از بین بره. به دنبال کمک پزشکی باشید و درمان خود رو با یک جایگزین طبیعی تقویت کنید. برای این کار میتونید به مرکز بهداشت محل سکونت خود مراجعه کرده و اقدامات لازم رو انجام بدهید. همینطور بیشتر بیماران مبتلا به پروستات نگران عوارض جانبی داروها هستند. عوارض جانبی داروهای بزرگ سلامت جنسی مردان تأثیر بذاره. اگه این داروها رو پزشک به شما توصیه کرده، یکی از گزینه‌های درمانی شما تشخیص بزرگی پروستات یا هیپرپلازی خشکیم پروستات و درمانهای طبیعی است که به عنوان مثال پزشک از روش‌های غیر تهاجمی و از دارو استفاده میکنه. اما قبل از اینکه شما و پزشکتان تصمیمی برای شروع چنین برنامه درمانی بگیرید، بهتر عوارض جانبی داروهای مرتبط با درمان بزرگی پروستات رو هم بدانید. فلوماکس یکی از داروهای آلفا هستش که با شل کردن عضلات پروستات و گردنه مثانه به تسکین علائم ادرار کمک شایانی میکنه و باعث میشه که ادرار راحت‌تر جریان بیابه. اگه پزشک شما یک آلفا بلوکر رو تجویز میکنه، شایع‌ترین عوارض جانبی شامل سرگیجه، خستگی، سردرد، احتقان بینی و انزلال میباشد. همینطور مسدود کننده های آلفا ممکنه نسبت به برخی دیگر از داروهای دیگه باعث ایجاد مشکلات جنسی بشن. این مشکلات ممکنه تأثیر روی نعوز و از دست دادن میل جنسی باشه که کاهش تعداد اسپرم، درد یا تورم بیضه و خطر بالا رفتن سرطان پروستات رو بیشتر میکنه. همینطور 2 داروی اوودارت و پروسکار عوارض جانبی مهار کننده‌ای با خود دارند. این 2 دارو که در حال حاضر در دسته مهار کننده های 5 آلفا رکتوز قرار دارند، پروسکار و اوودارت هستند که با مسدود کردن مهار کننده های 5 آلفا تبدیل تستوسترون به دی هیدروتستوسترون عمل میکنند و ممکنه رشد پروستات رو کند کرده و حتی اندازه آن رو کاهش بده. عوارض جانبی داروهای بزرگ شدن پروستات در این دسته ممکنه شامل بزرگ شدن سینه ها، اختلال نعوز، کاهش میل جنسی، انگیختگی جنسی، اورگازم، درد بیضه و انزلال غیر طبیعی باشه. همینطور داروی دیگه سیلاسیس هست که در کلاس داروهای مهار کننده های فسفودی استراز 5 قرار داره که برای درمان داروی اختلال نعوز استفاده میشه. داروی سیلاسیس برای بزرگ شدن پروستات مصرف میشه، اما در عین حال عوارضی هم با خود به همراه داره، مانند اثرات سردرد که بیش از 10% از مردان مصرف کننده که تحت تاثیر این دارو بودند به آن دچار شدند و همینطور کمتری از مصرف کنندگان که شامل سوزش سر دل، کمردرد، درد عضلانی، گرفتگی بینی، برافروختگی و درد اندام باشه. سیالیس همراه با مسدود کننده آلفا ممکنه منجر به کاهش غیر طبیعی فشار خون هم بشه. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دوستان خودتون به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت های خودتون رو در قسمت زیر بنویسید. همینطور فراموش نکنید که گزینه زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.